سلام دوستان، وقتتون بخیر. داستانی که میخوام براتون نقل کنم کرم جادو و اردشیر بابکان. امیدوارم که بپسندید. لایک و سابسکرایب و کامنت هم فراموش نشه. ممنون. سالهای سال پیش از روزگار ما شهری بود در کنار خلیج همیشه فارس به نام کجاران. مردم این شهر اکثرا بیچیز و فقیر بودند و برای به دست آوردن نان روزانه از صبح تا شب کار میکردند و به هر کار پرزحمتی تن میدادند. دختران این شهر نیز کارشان پنبه‌ریسی بود و از این راه چرخ زندگی خانوادهشان را میچرخاندند. معمولا برای پنبه‌ریسی هر روز صبح دخترها پنبه و دوک را با خود می بردند و به دامن کوهی می رفتند و تا غروب کار می کردند و پیش از تاریک شدن هوا به خانه باز می گشتند. هر دختری که بیشتر پنبه رشته بود مزد بیشتری می گرفت. در شهر کجاران مردی بود که 7 پسر داشت و او را 7 باد می نامیدند. و یک دختر هم داشت که بسیار به او علاقه‌مند بود و این دختر نیز هر روز با بقیه دخترها برای پنبه‌ریسی به دامن کوه می‌رفت. روزی از روزها آن دختر سیبی را که باد به خاک انداخته بود در سر راه خود دید و آن را برداشت و در سبد توشه خود گذاشت و به کوه برد. آن روز دخترها تا ظهر پنبه رشتند و در آن وقت سفره غذا را گستردند. دختر 7 باب سیب را از سبد توشه برداشت، آن را گاز زد. کرمی را در سیب دید. آن را به آرامی برداشت و در دوکدان خود گذاشت و به شوخی گفت: بقیه روز را به وقت و طال این کرم پنبه می‌ریسم. و دخترها خندیدند و بعد از خوردن غذا به رشتن پنبه مشغول شدند. و آن دختر نزدیک غروب متوجه شد که 2 برابر دیگران پنبه رشته بود که برای همه حیرت آور بود. در روزهای بعد نیز آن دختر کرم را با خود به کوه می برد و در کنار دست خود می گذاشت و هر روز می دید که چند برابر روز پیش پنبه رشته است و در هر حال از کرم پذیرایی می کرد و هر روز سیبی را جلوی او می گذاشت. مادر دختر که از چابک دستی او حیرت کرده بود کنجکاو شد و دختر به او گفت: از روزی که کرم را پیدا کردم به وقت و طال او پنبه می ریسم و دستهایم با چنان سرعتی کار می کنند که برای خودم باور کردنی نیست. مادر که به راز دخترش پی برده بود با او قرار گذاشت که از کرم که روز به روز بزرگتر می شد بیشتر پذیرایی کنند و بهترین و خوشخوراکترین سیب‌ها را در اختیار او بگذارند. اما بعد از پیدا شدن این کرم نه تنها آن دختر چابک دست شده بود، بخت از هر طرف سراغ آنها آمده بود. دست به هر کاری می زدند موفق می شدند. ثروت و بدون بالان قدرت به چنگ آنها افتاده بود و در این مدت کرم را که به صورت عجیبی رشد می کرد و بزرگ می شد در یک صندوق بزرگ جا دادند و هر روز انواع و اقسام سیب‌ها را برای او می آوردند و کرم با ولع سیب‌ها را می‌خورد و بزرگتر می‌شد. 7 باد همچنان ثروتمند و با قدرت شده بود که عده‌ای از افراد زورمند و جنگجو را دور خود جمع کرد و آنها را به کمک 7 پسرش تعلیم نظامی داد و ناگهان با حاکم کجاران در افتاد و او و سپاهیانش را شکست داد و بر شهر مسلط شد. مردم نیز او را به حکمرانی انتخاب کردند و قسم خوردند که از او حمایت کنند. حفاد بعد از این پیروزی دستور داد که قلعه مستحکمی بر قله کوهی که نزدیک کجاران بود بسازند. چند ماه بعد این قلعه ساخته شد. حفاد و پیروانش به آنجا رفتند و کرم را که در این مدت به صورت اژدهایی در آمده بود به قلعه بردند و حوض بزرگی از سنگ و ساروج در آنجا ساختند و اژدها را در آن حوض جای و مکان دادند. دختر 7 باد در این قلعه مأمور نگهبانی اژدها شد و او هر روز صبح غذاهای خوش‌طعمی را که از شیر و برنج و شیرینی درست کرده بود برای اژدها می‌برد
برد. آن اژدها روز به روز بزرگتر و نیرومندتر میشد و همه پیروان هفت‌باد که در آن قلعه جمع شده بودند در خدمت اژدها بودند و لحظه ای از مراقبت و پرستاری او غافل نمی‌شدند. هفت‌باد که صاحب اژدها بود چنان قدرتمند شده بود که به حکمرانی بر یک قلعه و یک شهر اکتفا نمی‌کرد. هر چند وقت یک بار با حکمرانان اطراف در می‌افتاد و با لشکرکشی‌های پیاپی شهرها و سرزمین‌های دیگر را فتح می‌کرد و هرچه را در این جنگ‌ها به غنیمت می‌گرفت به قلعه اژدها می‌آورد و کم کم آن قلعه پر شده از گنج‌های زر و سیم. هفت‌باد در آن منطقه از همه ثروتمندتر شد و سربازان و جنگاوران زیادی زیر پرچم او درآمدند و دیگر هیچ نیرویی نمی‌توانست در مقابل او بایستد. اما در این روزگار اردشیر ساسانی یا همان اردشیر بابکان که شهریار بخش‌های بزرگی از ایران بود سپاهی فرستاد تا شهرهای آن حدود را به تصرف درآورد. اما پیروان اژدها به سپاه او حمله بردند و عده زیادی را کشتند و بقیه را تارمار کردند. اردشیر متوجه شد که به هر ترتیب هفت‌باد را باید از میان بردارد و برای این منظور سپاه بزرگ دیگری را به سرکوبی پیروان اژدها فرستاد و مأمورشان کرد که اژدها را نابود کنند و پیروانش را پراکنده سازند. هفت‌باد وقتی از نزدیک شدن سپاه اردشیر آگاه شد دستور داد که هیچ کس در قلعه نماند. لشکریان در اطراف قلعه و در شکاف‌های کوه پنهان شوند. سپاه بزرگ اردشیر که از این نیرنگ بیخبر بود همچنان پیش آمد و قلعه را در محاصره گرفت. اما لشکریان هفت‌باد در مخفیگاه‌های خود منتظر ماندند تا هوا تاریک شد و ناگهان بیرون تاختند و بر سپاه اردشیر شبیخون زدند و تا صبح عده‌ای را کشتند و بقیه را اسیر و متواری کردند. اردشیر وقتی این خبر را شنید بسیار غمگین شد، اما تسلیم غم و غصه نشد و دستور داد که سپاه بزرگتری را آماده جنگ کنند و این بار خود سرداری این سپاه را به عهده گرفت. هفت‌باد و پسرانش که می‌دانستند اردشیر دست بردار نیست این بار با تمام قوا آماده جنگ شدند و هر یک از 7 پسر هفت‌باد سرکردگی سپاهی را به عهده گرفت و هر سپاه در شهری اردو زد و خود هفت‌باد نیز با عده‌ای از سربازانش در قلعه آماده جنگ بود. به محض آنکه اردشیر به نزدیکی قلعه رسید پسران هفت‌باد هر یک از طرفی با سپاه خود به لشکریان اردشیر حمله بردند و سربازان مستقر در قلعه نیز از کوه سرازیر شدند و به سپاه مهاجم حمله ور شدند. عده زیادی را به خاک و خون کشیدند و بقیه را در محاصره گرفتند. وقتی این خبر به گوش مهرک نوشزاد حکمران پارس که از دست نشاندگان اردشیر بود رسید سر از فرمان او پیچید و خود را پادشاه خواند. و اردشیر که خود را از هر طرف شکست خورده و درمانده میدید در بیابان‌های آن حدود اسب میتاخت که ناگهان متوجه شد از لشکریان خود جدا شده و تک و تنها مانده است و بی آنکه منطقه را بشناسد بی هدف میرفت. در غروب آفتاب به روستایی رسید و در خانه‌ای را زد که 2 برادر که یکی برز نام داشت و دیگری برزآذر در آنجا منزل داشتند. از ترس آنکه او را بشناسند با آن 2 برادر گفت که از سواران اردشیرم، امشب جایی در این خانه به من بدهید تا فردا صبح بروم و ببینم به سر سپاه ما چه آمده. برز و برزآذر او را به خانه بردند و گفتند که ما هم با اردشیر و لشکریانش همدرد و همدل هستیم. پیروان اژدها در این حدود همه جا را گرفتند و بر همه مسلط شدند و مردم را گمراه کردند. 2 برادر که مهمان ناخوانده خود را ساکت و غمگین دیدند برای او قوت و غذایی آماده کردند و از او خواستند که چیزی بخورد، اما اردشیر لب به غذا نمیزد. برز و برزآذر او را دلداری دادند و گفتند که نباید گذاشت که غم و غصه ما را از پا در بیاورد و دل و روح ما را سیاه کند. در این سرزمین هرگز ظلم و سیاه روزی دوام نداشته است. پیروان اژدها هم به زودی سرکوب و مغلوب میشوند و دوباره لبها خندان میشود و دلها شادمان. اردشیر غم و غصه را فراموش کرد. دلش گرم شد و با آنها گفت که من اردشیرم و از لشکریانم جدا افتادم. حالا باید نشست و چاره‌جویی کرد که با پیروان اژدها چه باید کرد. برز و برزآذر گفتند که ما حاضریم جان خودمان را برای تو فدا کنیم، اما برای نابودی پیروان اژدها باید نیرنگی به کار بست.
کار این قوم با زور و لشکرکشی حل نمی شود. اردشیر گفت چه نیرنگی باید زد؟ آن دو جوان هوشمند ایرانی گفتند زور و قدرت این گروه به وجود اژدها بستگی دارد، پس باید به ترتیبی اژدها را از بین برد و برای این کار اگر صلاح بدانی ما دو برادر در خدمت تو به قلعه خواهیم رفت و خودمان را از پیروان اژدها معرفی می‌کنیم. باید کاری کنیم که به ما اطمینان پیدا کنند و جزو گروهی درآییم که به اژدها غذای و خوراک میدهند. و قطعا اگر سرب گداخته در گلوی اژدها بریزیم این غذای آخر او خواهد بود و بقیه کارها بعد از کشته شدن اژدها خود به خود درست می شود. اردشیر فکران دو جوان را پسندید و روز بعد او و برز و برزازر سوار بر اسب به طرف اردشیرخوره حرکت کردند که مرکز حکومت اردشیر بود. و در آنجا اردشیر سپاه بزرگی را برای سرکوبی مهرک نوشزاد فرستاد و سپس کاروان بزرگی را به راه انداخت که بار آن طلای و جواهر و لباسهای زربفت و چیزهای گرانبها و خود او و برز و برزازر لباس بازرگانان خراسانی را پوشیدند و با آن کاروان حرکت کردند به طرف قلعه اژدها. و بعد از چندین روز به قلعه نزدیک شدند و هفاد که خبردار شده بود بازرگانان خراسانی از راه دور می آیند تا به شیفتگان و پیروان اژدها بپیوندند، یکی از پسرانش را با چندین سوار به استقبال آنها فرستاد و اردشیر در میان شور و شادی شیفتگان اژدها وارد قلعه شد و آنچه با خود آورده بود نثار هفاد و پسران و سرکردگان سپاهی او کرد و چنان همه را مجذوب کرد که هفاد بعد از 3 روز از اردشیر پرسید در برابر آن همه تحفه و هدایایی که آورده چیزی از او بخواهد. اردشیر گفت من چیزی نمیخواهم، چون آنقدر مال و ثروت دارم که حد و اندازه ندارد، اما تنها آرزویم این است که 3 روز با دستهای خودم اژدها را غذا بدم. هفاد و نگهبانان اژدها که شور و اشتیاق او را دیدند رضایت دادند که 3 روز غذا دادن اژدها را به عهده او بگذارند. اردشیر خوشحال شد و یکی از همراهانش را مأمور کرد که دور از چشم اژدها پرستان خود را به لشکر او برساند و به سران سپاه بگوید که 4000 نفر از جنگاوران زبده را به اطراف قلعه بفرستند تا بی سر و صدا در پشت تخت سنگها و شکافهای کوهستانهای اطراف پنهان شوند و هر وقت که برخاستن دود آتش را از قلعه دیدند با تمام قدرت به طرف قلعه هجوم بیاورند. اردشیر بعد از فراهم کردن این مقدمات بعد از چند روز نگهبانی و غذا دادن اژدها را به کمک برز و برزازر به عهده گرفت. در روز اول و دوم بهترین و خوش‌طعم‌ترین غذاها را برای اژدها آماده کرد و هر وقت که اژدها بانگ و فریاد برمی‌آورد غذای ساخته و پرداخته را در کام او می‌ریختند. اما در روز سوم به کمک برز و برزازر و چند نفری از همراهانش مقدار زیادی سرب که با خود آورده بود روی آتش مشتعلی گداخت و آب کرد و موقعی که اژدها به جنب و جوش افتاد و بانگ و فریاد برآورد و غذا می‌طلبید سرب‌های گداخته را تشت تشت در کام او فرو ریختند. وقتی سرب‌های گداخته از کام اژدها گذشت و در وجود او تأثیر کرد بانگی از گلوی اژدها بیرون آمد که از صدای رعد هولناکتر بود و تمام قلعه به لرز افتاد و پیروان اژدها از هر طرف می‌دویدند و ترسان و هراسان می‌خواستند بفهمند که چه اتفاقی افتاده است. برز و برزازر به دستور اردشیر در این وقت آتشی روشن کردند و سپاهیانی که در شکاف کوه‌ها پنهان شده بودند به طرف قلعه حمله ور شدند. اردشیر و برز و برزازر و همراهان او که درون قلعه بودند شمشیر کشیدند و به جان پیروان اژدها افتادند و به زودی سپاهیان اردشیر از بیرون نیز به قلعه رسیدند و سربازان هفاد که گیج و مبهوت شده بودند حتی قدرت دفاع از خود را نداشتند، به خصوص وقتی که خبردار شدند اژدها یعنی سرچشمه قدرت هفاد کشته شده. هر کس راهی پیدا می‌کرد از قلعه بیرون می‌دوید و خود را به جای امنی می‌رساند. آن شب اردشیر و یارانش کار پیروان اژدها را یکسره کردند.
7 والد و 7 پسرش کشته شدند و صبح روز بعد اردشیر فرمان داد که آن قلعه را ویران کنند و گروهی از پیروان اژدها که اسیر شده بودند فرمان برداری اردشیر را پذیرفتند. به فرمان اردشیر شهر زیبا و بزرگی به جای آن قلعه و شهر کجالان که ویران شده بود ساختند و برز و برز آذر به پاس آن خدمات به فرمان اردشیر حکمرانی 2 شهر را در آن حدود به عهده گرفتند. دوستان عزیز، قصه ما به سر رسید. امیدوارم که قصه ها نیز به سر برسه. وقت خوش.